سلام خدمت دوستان عزیز، فریار هستم با 4مین جلسه از کتاب Approaches and Methods in Language Teaching در خدمت شما هستم. میریم سراغ فصل سوم کتاب The Oral Approach and Situational Language Teaching. اما قبل از این بریم سراغ مطالب کلاس، به این موضوع باید اشاره کنیم که Oral Approach، Situational Approach، Structural Situational Approach اینا همه در واقع اسامی هستن که برای یه اپروچ به کار میبریمشون، یعنی در واقع یکی هن. چیزای مجزایی نیستن، همشون به یه اپروچ اشاره دارن. خب اولین نکته که داریم اینه که Oral Approach or Situational Language Teaching در واقع یه متدیه که یه اپروچیه که توی بریتانیا مطرح شده و طرح شده و اولین بار استفاده شده. خب نکته بعدی اینه که perhaps the biggest legacy of the oral approach was the PPP lesson format: presentation, practice, production. خب ما می‌بینیم که بزرگترین میراثی که oral approach or situational language teaching از خودش به جا گذاشت مفهوم PPP or triple P lesson format بود که این فرمتی که یه الگویی که ما در واقع تدریس ازش استفاده میکنیم. اولین مرحلهش پرزنتیشن، مرحله بعد پرکتیس و مرحله بعد پروداکشن هستش. خب این بزرگترین میراث پس در واقع اورال اپروچ بوده. میرسیم به اینتروداکشن. به این دو شخص خیلی مطرح، هارد پالمر و هارنبی، اینا اومدن در واقع یه ریاکشنی نسبت به دایرکت متد نشون دادن و بر آن بودن که یه فاندیشن، یه بیس، یه پایه و اساسی، یه چارچوبی برای لنگویج تیچینگ طراحی کنن و این چارچوب باید علمی می بود، برخلاف دایرکت متد که هیچ پشتوانه علمی تئوریکی پشتش نبود. و اینا اومدن در واقع گفتن که ما باید سری پرینسیپل های رو برای رشته آموزش زبان طراحی کنیم. اولین توجهی که داشتن توجه به vocabulary selection بود. خب برای این به این در واقع جنبه از آموزش زبان خیلی اهمیت دادن که اولا پالمر به عنوان مثال خیلی روی وکابولری تاکید داشت و میگفت وکابولری در واقع مهمترین مهمترین مهارت یا بخش آموزش زبانه. و همچنین ما داشتیم به عنوان مثال کولمن ریپورت رو که گفته بود ریدینگ مهمترین مهارت بین 4 مهارت speaking, listening and reading and writing و به این دلیل که در واقع ریدینگ خیلی وابسته هست به وکابولری، دانش وکابولری شما. خب این هم بر اهمیت این اضافه میکنه، بر اهمیت وکابولری و در واقع اینا برام بودن که یه سری پرینسیپل های رو برای وکابولری سلکشن، برای اینکه ما انتخاب کنیم چه وکابولری هایی رو به دانش آموزان یاد بدیم طراحی کردن. خب این پرینسیپلشون این بود به ما مثال که ببینید اینا گشتن و به این در واقع دست پیدا کردن که 2000 تا واژه خیلی فریکوئنت داریم، پرتکرارن و ما بهتر اول بریم سراغ این 2000 واژه پرتکرار و اینا رو به دانش آموزان یاد بدیم. این یکی از پرینسیپل هاشون بود. و جنبه بعدی گرامر کنترل هستش. خب ما همونطور که گفتیم توی یونیورسال گرامر داریم که ما یه سری پرینسیپل ها داریم که توی همه زبان ها مشترکه و یه سری پارامترها داریم که در واقع جنبه هستن که زبان ها در اون تفاوت پیدا میکنن و از هم مجزا میشن. به عنوان مثال تو انگلیسی داریم subject verb object، ولی تو مثلا
به عنوان مثال ژاپنی داریم جاپنیز، اگه اشتباه نکنم subject object verb. خب این پارامتر ماست و اینا گفتن که در واقع آقای پالمر اینو مطرح کرد که ببینیم ما از همین یونیورسال گرامر شروع کنیم و در واقع یه سری چیزهای رو به دانش آموزان یاد بدیم. به عنوان مثال اول سراغ در واقع سنتنس پترن اومدن خیلی چیزها رو بررسی کردن و دیدن که یه سری سنتنس پترن هایی ما در واقع مشاهده میکنیم در زبان انگلیسی که بیایم این سنتنس پترن ها جمع کنیم و اسم در واقع substitution tables رو هم بهش دادن. جمع کنیم و به دانش آموزان همینو رو به عنوان گرامر ارائه بدیم و بگیم بعد اینا رو یاد بگیرن. خب همینطور که گفتم این یه سری از این پترن ها مثل این subject transitive verb and direct object هستش که مثال هاش هم میبینید و در واقع گرامر رو یه سری سنتنس پترن های دیدن. خب میریم سراغ the oral approach and situation language teaching. خب ببینید یه سری systematic principle هایی رو این دو فرد طرح کردن، همونطور که گفتیم به دنبال همینم بودن که یه سری پرینسیپل هایی رو مطرح کنن برای selection, gradation and presentation. selection منظور همون در واقع انتخاب لغات و گراماتیکال کانتنت، محتوای گرامری که باید انتخاب کنیم باید یه سری پروسیجر هایی رو طی کنه، یه سری پروسه هایی طی بشه برای در واقع انتخاب کردن، سلکت کردن اون محتوای گرامری و لغات و در واقع بر اساس سلیقه نباشه دیگه. به عنوان مثال یه سری پروسه هایی رو برش مطرح کردن و همینطور برای گریدیشن، برای اون نظم و ترتیبی که باید مطالب بر اساس اون نظم و ترتیب ارائه بشن و همینطور پرزنتیشن که ما در واقع یه سری تکنیک هایی رو برای ارائه مطالب و تمرین مطالب در واقع داشتیم. خب اورال اپروچ با دیرکت متد متفاوته، دوتاشون روی مهارت در واقع اورال تاکید دارن، اما تفاوتی که دارند باید مراقب باشین که اشتباه نکنین این دوتا رو. تفاوتی که دارن اینه که دیرکت متد یه تئوری در واقع تئوری و قانون و قاعده پشتش نیست. Direct method lacked a systematic basis in applied linguistic theory and practice. و در واقع اینو باید بهش توجه داشته باشین که دیرکت متد بر اساس یک تئوری بنا نشده و پایه و اساس تئوری نداره. اما خب اورال اپروچ همونطور که اشاره کردیم داره دیگه، یه تئوری، یه پرینسیپل های، یه سری پرینسیپل های پشتش هست. خب میرسیم به the main characteristics of the oral approach were as follows. Number one, language teaching begins with the spoken language. Material is taught orally before it is presented in written form. ببخشید یه کم توپق بعضی وقتا میزنم چون در واقع حجم مطالب زیاد هست و ما سریع مجبوریم حرکت کنیم، یک کم اشتباه به هر حال وارد کلام آدم میشه. خب بگذاریم. Number one, language teaching begins with the spoken language. Material is taught orally before it is presented in written form. اولین پرینسیپلی که ما باش مواجه هستیم اینه که ما توی این متد اینو فرض میگیریم که اسپیکینگ مهمترین بخش آموزش زبانه، مهمترین بخش زبانه، مهارت اسپیکینگ. و در واقع ما اول به صورت شفاهی متریال درسی رو به دانش آموزان ارائه میکنیم و
بعد از اون میریم سراغ ریتن فورم، میریم سراغ ریدینگ and writing. Number 2, the target language is the language of the classroom. ببینید دقت کنید برخلاف مثلا گرامر ترنسلیشن متد که ما میمدیم درش از زبان مادری به عنوان زبان قالب کلاس استفاده میکردیم، به عنوان مثلا اینستراکشن رو وقتی میخواستیم تو گرامر ترنسلیشن متد به دانش آموزان بدیم، چه کارهایی به عنوان مثلا دستورالعمل اینستراکشن رو بدیم، میمدیم از زبان مادری دانش آموزان استفاده میکنیم. اما توی این متد در واقع به شدت به این تاکید شده که ما از تارگت لنگویج برای اکثر امور کلاس استفاده کنیم، برخلاف در واقع گرامر ترنسلیشن متد هستش. Number 3, new language points are introduced and practiced situationally. خب این situationally با هم به دقت بررسی میکنیم بعدا تو بخشای بعدی، ولی اینو توجه داشته باشیم بدن که ببینید ما یک کانتکسی میسازیم برای در واقع اون اینتروداکشن در پرزنتیشن مطالب. به عنوان مثلا ما وقتی بخوایم یه لغتی رو در حوزه حالا دندون پزشکی به دانش آموزان یاد بدیم، ما میایم در واقع همون سیچویشن، همون کانتکست دندون پزشکی رو تو کلاس ایجاد میکنیم. حالا چه میخواد ویدیو باشه، چه میخواد در واقع معلم یک لباس سفید پوشیده باشه جای دندون پزشک و درس رو همینطوری پیش ببره و غیره، که خلاصه ما نمیایم بدون کانتکست بگیم یا لغت شما باید اینو یاد بگیرین، این هم معناشه. New language points are introduced and practiced situationally. در واقع در سیچویشن و کانتکست مطرح میشن. به عنوان مثلا سیچویشن سوپرمارکت که چه کالایی رو وقتی میخوایم بخریم، چه لغاتی رو استفاده میکنیم، چه گرامر سنتنس پترن هایی رو باید استفاده کنیم و غیره. خب Number 4, vocabulary selection procedures are followed to ensure that an essential general service vocabulary is covered. خب همونطور که گفتیم یه سری پروسیجر هایی رو برای وکابولری طی می‌کنیم که طبق این پروسیجر ها ما اون لغات بسیار مهم رو کاور می‌کنیم در خلال درسمون. Number 5, items of grammar are graded following the principle that simple forms should be taught before complex one. خب همونطور که گفتیم گریدشن یا نظم و ترتیب مطالب گرامری ما این گونه است که از مطالب گرامری ساده به سمت مطالب گرامری پیچیده تر حرکت میکنیم. Number 6, reading and writing are introduced once sufficient lexical and grammatical basis is established. خب reading and writing وقتی در واقع میریم سراغ reading and writing که ما بدونیم دانش آموز یه پایه لکسیکال و گراماتیکالی، پایه لغوی و گرامری برای خودش شکل داده، یعنی درش شکل گرفته و یاد داره و بعد از اینکه این پایه شکل گرفت میریم سراغ reading and writing. خب این هم به همون اشاره داره که ما گفتیم 3 تا اسم به جای هم به کار استفاده میشن. میریم سراغ approach. خب میریم سراغ approach theory of language. همونطوری که گفتیم approach از 2 بخش theory of language and theory of learning تشکیل شده. theory of language در واقع به اون نظریه هایی که در رابطه با لنگویج مطرح شده، در رابطه با زبان مطرح شده اشاره داره، سر و کار داره. خب theory of language در structuralism or oral approach
در situational approach or oral approach در واقع بریتیش استراکچرالیزم هستش. ببینید ما دو نوع استراکچرالیزم داریم، یکی بریتیش استراکچرالیزم and American استراکچرالیزم. تفاوتی که این دو با هم دارن در اینه که بریتیش استراکچرالیزم در واقع مفهوم سیچویشن اشاره و تأکید داره و همونطور که گفتیم سیچویشن به معنای همون فضا و کانتکسی هست که ما درش قرار میگیریم و به این تأکید داره. خب همونطور که گفتیم در فصل دوم استراکچرالیزم در واقع یه تئوری هست در رابطه با زبان مطرح شده و به این اشاره داره که ببینید underlying every language was a system of grammatical patterns and structures that had to be mastered in learning a language. در واقع هر زبان از اجزای مختلفی تشکیل شده. فون ها تشکیل مورفیم ها رو میدن، مورفیم ها تشکیل وردز رو میدن، بعد ورد ها تشکیل سنتنس رو میدن و سنتنس هم تشکیل پاراگراف و اینها. و این اجزا رو ما اگه یاد بگیریم، جدا جدا این اجزا رو یاد بگیریم، به این معنی است که ما زبان رو یاد گرفتیم. خب یعنی یادگیری اجزا رو برابر با یادگیری زبان میدونستن. حالا بعدها این طوری در واقع نقض میشه. whole language یه اپروچی هست که تو فصلهای بعدی بهش اشاره میکنیم، میاد میگه که آقا جان یادگیری اجزا به معنای یادگیری کل نیست، یادگیری اجزای زبان به معنای یادگیری زبان نیست، به معنای توانایی استفاده و کاربرد زبان نیست. به هر حال خب در واقع تئوری در situational language teaching or oral approach ما میبینیم که همون structuralism، British structuralism و speech was regarded as the basis of language and structure was viewed as being at the heart of speaking ability. و speech در واقع مهارت در واقع speech یا speaking رو مهارت اصلی و پایه‌ای زبان میدونسته و استراکچر هم در دل همین مهارت نهفته شده. خب در واقع میبینیم که باز اون پالمر هورنبی یه در واقع تدریسشون بر اساس word order, structural words and the inflections of English and content words will form the material of our teaching. در واقع اون متریال تیچینگ ما رو word order, structural words و غیره تشکیل میده. In terms of language theory, there was little to distinguish such a view from that proposed by American linguists such as Charles Fries, who viewed grammar or structure and basic sentence pattern as the starting point for language teaching. در واقع خیلی تفاوتی هم با امریکن استراکچرالیزم نداشته این بریتیش استراکچرالیزم. تفاوتش تو همون مفهوم سیچویشن هستش. خب our principal classroom activity in teaching of English structure will be the oral practice of structure. در واقع همون تمرین شفاهی هست که از همین استراکچر ها، تمرین شفاهی استراکچر رو در واقع اکتیویتی اصلی کلاس تشکیل میشه ازش و تو ریتم فرم در واقع همون ابتدای کار با ریتم فرم کاری نداره، همون اورال پرکتیس رو در واقع پیش میگیره. Structural language and the context and situations in which language is used. Many British linguists have emphasized the close relationship between the structure of language and the context and situations in which language is used. همونطور که گفتیم در واقع همون کانتکست و سیچویشن برای بریتیش استراکچرالیزم نقش کلیدی رو داشته. Thus, in contrast to American structuralist views on language,
language was viewed as purposeful activity related to goals and situations in the real world. The language which a person originates is always expressed for a purpose. در واقع زبان رو یک وسیله هدفمند میدونه که وقتی ما از زبان استفاده میکنیم که بخوایم یه مفهومی رو برسونیم، در واقع یه purposeful activity هستش. میریم سراغ theory of learning. ببینید تو فصل دوم هم بهش اشاره کردیم که بیهیوریست ها به این معتقدن که ما اگر چیزی رو میخوایم یاد بگیریم باید از طریق تمرین و تکرار بسیار بسیار زیاد به این هدف نائل بشیم. خب ببینید Frisbee, for example, cites Palmer's views as authoritative. As Palmer has pointed out, there are three processes in learning a language: receiving the knowledge or materials, fixing it in the memory by repetition, and using it in actual practice until it becomes a personal skill. ببینید همونطور که گفتیم ما در بیهیوریسم در واقع یک حالا استراکچر هست، یه وردی هست، اینو ارائه میکنیم، یه مطلبی رو ارائه میکنیم. دانش آموزات باید از طریق تمرین و تکرار بسیار زیاد این نالج رو، این مطلب رو در ذهنشون ذخیره کنن و از این استفاده کنن. in actual practice until it becomes a personal skill. خب این گونه هست که اون habit formation شکل میگیره، اون عادت درست در دانش آموزان شکل میگیره. The pupils should be able to put the words without hesitation and almost without thought into sentence patterns which are correct. در واقع correction خیلی مهمه برای این behaviorist ها. اگر خطایی در کلمات شما، خطایی در استفاده از زبان، خطایی در هر گونه استفاده از زبان ببینن، همونجا اصلاحش میکنن. behaviorist ها به این معتقدن که اگر دانش آموز خطایی در گفتارش باشه، این خطا در واقع موجب یه عادت غلط میشه و یادگیری زبان از طریق تشکیل عادتهای درسته. خب این همینطور که اینجا هم اشاره کرده، بدون اینکه مکس کنیم ما باید یه چیز رو سریعا تکرار، در واقع بدون مکس و تفکر کلمات رو کنار هم بشینیم و یه پترن درستی رو، یه استراکچر درستی رو ارائه بدیم. خب situational language teaching مثل دیرکت متد در واقع یه اینداکتیو اپروچی رو برای language learning یا language teaching خودش پیش میگیره. به این معنا که شما اول که میخواین یه استراکچر رو یاد بگیرین، این مثال ها، تکست ها به شما ارائه داده میشه. شما یک تکستی رو به عنوان مثلا یه متنی رو میخونین و میبینین که خیلی از یه ساختار استفاده شده و باید به در واقع این مفهوم رو ازش استخراج کنید از متن که این استراکچر چرا استفاده شده، به چه معناست، چگونه استفاده میشه و چرا استفاده میشه و به چه معنایی هم میده. خب گفتم دیگه، اینها رو در واقع شما باید خودتون استخراج کنید. معلم نمیاد اول توضیحات رو درباره یه استراکچر به عنوان مثال present progressive or future progressive به شما بده. اون میاد یه متنی رو به شما میده که این ساختار present progressive توش به شدت بسیار زیاد استفاده شده و شما خودتون در واقع نحوه کاربرد و معنای اون رو باید پیدا کنید و از طریق explanation نیست، از طریق اینکه بیاد توضیح بده که این کاربرد چی هست، چگونه استفاده میشه و بعدش بره سراغ مثال ها و تمارین و شما بعد از explanation در واقع اون ساختار رو ببینید که چطور استفاده میشه.
پس اینداکتیو اپروچ رو میبینیم در اورال اپروچ ازش استفاده میشه و به هم معناست که ما از مثال در واقع به generalization میرسیم. If we give the meaning of a new word either by translation into the home language or by an equivalence in the same language, as soon as we introduce it, we weaken the impression which the word makes on the mind. Explanation is therefore discouraged, and the learner is expected to deduce the meaning of a particular structure or vocabulary item from the situation in which it is presented. خب همونطور که گفتیم در واقع یه معنای کلمه جدید و استراکچر جدید رو خود دانش آموز باید از دل اون متن استخراج کنه. Extending structures and vocabulary to new situations takes place by generalization. در واقع مفهوم generalization رو فکر کنم تو جلسه اول کامل توضیح داریم، جلسه اول یا دوم. The learner is expected to apply the language learned in the classroom to situations outside the classroom. در واقع اون دانشی که در کلاس درس یاد میگیره رو به ریل ورد یا خارج از کلاس تعمیم بده و در خارج از کلاس از اون دانش استفاده کنه. خب میرم سراغ دیزاین. خب objectives. The objectives of the SLT method is to teach a practical command of the 4 basic skills. در واقع توجهی که داریم به اون 4 تا مهارت هستش. ما به هر 4 تا مهارت میخوایم دست پیدا کنن دانش آموزان و در واقع 4 تا مهارت رو یاد بگیرن. 4 تا مهارت speaking, reading, writing and listening. But the skills are approached through a structure. Accuracy in both pronunciation and grammar is regarded as crucial and errors are to be avoided at all costs. در واقع accuracy یا همون صحت کلام که در فصل اول بهش اشاره کردیم بسیار بسیار مهمه. به خاطر اینکه و ارورها و هر خطایی باید در واقع سریعا اصلاح بشه که اون عادتهای بد در دانش آموزان شکل نگیره. به خاطر اینکه اون پایه و اساسش از نظر تئوریک پایه اساس situational language teaching بر اساس behaviorism طراحی شده. Automatic control of basic structures and sentence patterns is fundamental to reading and writing skill, and this is achieved through speech work. در واقع اون basic structure و sentence pattern ها که بسیار بسیار در مهارت های reading و writing خیلی مهم هستند از طریق شفاهی به دانش آموزان در واقع تدریس میشن و دانش آموزان رو یاد میگیرن و بعد از اینکه روی اینو مسلط شدند به در واقع به سراغ ریدینگ و رایتینگ میرن و متن رو میبینن دانش آموزان. Before our pupils read new structure and new vocabulary, we shall teach orally both the new structure and new vocabulary. همطور که این همینه که گفتیم در واقع. The syllabus. توی SLT structure syllabus and a word list رو ما داریم و اون لیست vocabulary که باید دانش آموزان یاد بگیرن رو بهشون ارائه میدیم. A structure syllabus is a list of basic structure and sentence patterns of English arranged according to their order of presentation. In SLT, the structures are always thoughts within sentences and vocabulary is chosen according to how well it enables sentence pattern to be taught. همونطور که گفتیم در واقع سیلابس ما تشکیل شده از یک سری سنتنس پترن ها و استراکچر و این استراکچر هم در کانتکست سنتنس در جملات معرفی میشن، به خودی خود معرفی نمیشن. ما بخوایم مثلا یه وکابولری یاد بگیریم، این وکابولری توی جمله در واقع به دانش آموزان یاد میدیم و وکابولری هم بر اساس اینکه چقدر مچ میشه
با اون sentence pattern انتخاب میشن. The syllabus was not therefore a situational syllabus in the sense that this term is sometimes used. A list of situation and the language associated with them. در واقع سیلابس ما structural هستش، نه situational syllabus. Rather, situations refer to the manner of presenting and practice sentence patterns. The word situation is understood as encompassing such areas as pictures or realities, actions and drills. ببینید ما در واقع سیلابسمون به اساس استراکچرالیسم هست و سیچویشن هم به مفهوم که در واقع ما استفاده میکنیم در ارائه و تمرین اون پترن استراکچرز و سنتنس پترن ها اشاره داره و ما اون استراکچر وکابولری و سنتنس پترن ها در موقعیت خودش در سیچویشن در واقع درس میدیم و بررسی میکنیم و سیچویشن هم در برگیرنده پیکچرز ریالیام به یک متریال درسی است که برگرفته از در واقع دنیای واقعیه، نه اینکه یک متریالی که برای کلاس درسی به صورت تصنعی طراحی شده باشه و مختص کلاس درس باشه. ریالیا به چیزایی مثل روزنامه، مجله، برنامه تلویزیونی اینا اشاره داره و دریل هم در واقع تمرین خیلی دی اکتیوی هستش که اکتیو نیست و ما صرفا توی این دریل ها تمرین و تکرار خیلی فعالانه‌ای نداریم. Types of learning and teaching activities. By situation, Pittman means the use of concrete objects, pictures, and realities, which together with actions and gestures can be used to demonstrate the meaning of new language items. همونطور که یکم بالاتر توضیح دادیم، در واقع سیچویشن به مفهوم همون پیکچرز ریالیایی است که استفاده میکنیم. کانکریت آبجکت هم در واقع همون آبجکت هایی که اشیایی که میاریم در کلاس یا در کلاس وجود دارند و اکشن و جسچری که ما از اینها استفاده میکنیم که مفهومی رو به دانش آموزان یاد بدیم. The form of new words and sentence patterns is demonstrated with examples and not through grammatical explanation or description. The meaning of new words and sentence patterns is not conveyed through translation. It is made clear visually and wherever possible model sentences are related and taken from a single situation. خب ببینید اینا همه رو توضیح دادیم. در واقع اون معنایی که new word یک کلمه جدید که بر استراکچر جدید که ما میخوایم به دانش آموزان ارائه بدیم از طریق ترنسلیشن ارائه نمیشه و از طریق همون پیکچرز ریالیا سیچویشن این هاست که در واقع اون معنای یک مفهوم مطلب جدید روشن میشه برای دانش آموزان. خب در واقع The practice techniques include generally consist of guided repetition and substitution activities including chorus repetition, dictation, drills, and controlled oral-based reading and writing tasks. Other oral practice techniques are sometimes used including pair practice and group work. خب اینم خیلی واضح هستش. ما در واقع اون تکنیک های اکتیویتی هایی که استفاده میکنیم تشکیل شده از guided repetition هست، یعنی تحت کنترل و نظارت تیچر دانش آموزان یه چیزی رو تکرار میکنن، حالا استراکچر باشه، new words باشه، کلمات جدید باشه. chorus repetition هم در واقع تکرار گروهی هست که در کلاس انجام میشه. دیکتیشن همون دیکته خودمونه. drills هم توضیح دادیم and controlled oral based reading و writing tasks هم بسیار واضح هست. میرسیم به learners rules.
خب نقشی که دانش آموز در این پروسه ایفا میکنه چیه؟ Simply to listen and repeat what the teacher says and to respond to questions and commands. The learners have no control over the content of learning and is often regarded as likely to succumb to undesirable behaviors unless skillfully manipulated by the teacher. ببینید خیلی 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 نقش غیر فعالانه دانش آموز اینجا داره. یه به تیچر گوش میده و اونو تکرار میکنه تحت کنترل تیچر و به اون سالها و کمنت‌های تیچر پاسخ میده، دستوراتی که تیچر سر کلاس ارائه میکنه و هیچ کنترلی روی کانتنت محتوای درسی نداره و بسیار هم به این تاکید شده که اگر تیچر دانش آموز رو کنترل نکنه، دانش آموز در واقع درش عادت بد به وجود میاد. Incorrect habits are to be avoided at all costs. Later, more active participation is encouraged. This includes learners initiating responses and asking each other questions, although teacher-controlled introduction and practice of new languages is started throughout. در واقع خیلی خیلی به این تاکید شده که تیچر کنترل داشته باشه روی در واقع اون تمارین و خیلی کم دست دانش آموز رو باز میذاره این متد که در واقع یک مکالمه رو شروع کنه. خب میریم سراغ نقش teacher rules. As a model, setting up situations in which the need for the targeted structure is created and then modeling the new structure for the students to repeat. در واقع تیچر نقش یک مدل رو ایفا میکنه، یک الگو که ما به تیچر گوش کنیم و همون الگو قرار بدیم و تکرار کنیم و سیچویشن رو هم در واقع به وجود میاره که یک در واقع نیازی رو ایجاد کنه که یه استراکچر رو دانش آموزان معرفی کنه به دانش آموزان و دانش آموزان هم این استراکچر رو یاد بگیرن به کمک اون سیچویشن و تمرین رو تکرار کنن و در واقع یه نقش مثل کندکتر آف ان ارکسترا هم داره، مثل یه رهبر ارکستر میمونه که دانش آموزان رو بسیار زیاد کنترل میکنه و میگه باید چه کار کنن. The teacher is required to be a skillful manipulator using questions, commands and other cues to elicit correct sentences from the learners. در واقع از question, commands و غیره استفاده میکنه تا در واقع اون correct sentences رو از دل learner بیرون میکشه. Lessons are hence teacher directed and the teacher sets the pace. During the practice phase of the lesson, students are given more of an opportunity to use the language in less controlled situation, but the teacher is ever on the lookout for grammatical and structural errors that can form the basis of subsequent lessons. خب ما بینیم که وقتی یکم هم دانش آموزان رو آزاد میذاره برای تمرین و تکرار اون مطالب، خیلی مراقبه دانش آموزان چه خطاهایی مرتکب میشن در واقع هم از نظر گرامری و استراکچرال ارورز و این رو به عنوان پایه درس بعدیش در نظر میگیره. Organizing review is a primary task for the teacher. در واقع اون ریویو یکی از تسک های تیچر. پیتمان هم میاد این 6 تا تسک رو خلاصه میکنه و ارائه میده برای تیچر. Timing, oral practice to support textbook structures, review, adjustment to special needs of individuals, testing, developing language activities other than those arising from textbook. در واقع اینا بسیار ساده هستن و میتونه خودتون یاد بگیرنش.
The role of instructional materials. SLT is dependent on both a textbook and visual aids. The textbook contains tightly organized lessons planned around different grammatical structures. Visual aids may be produced by the teacher or may be commercially produced. They consist of wall charts, flashcards, pictures, stick figures and so on. در واقع از یه چارت هایی که اونجا در متریال درسی متشکل از دو بخش تکست بوک و ویژوال ایدز. ویژوال ایدز هم در واقع همون چارت هایی هستن که به دیوار متصل میکنیم، جدول ها، فلش کارت ها، استیک فیگرز ها و پیکچر، اینا در واقع تشکیل ویژوال ایدز رو میدن. خب in principle, however, the textbook should be used only as a guide to the lesson process, learning process. The teacher expected to be the master of this textbook. خب اینم که تیچر یه وظیفه‌ای داره که در واقع اون تکست بوک رو کاملا یاد داشته باشه. میریم سراغ procedure. Classroom procedures in SLT vary according to the level of the class, but procedures at any level aim to move from controlled to freer practice of structures and from oral use of sentence pattern to their automatic use in speech, reading and writing. خب در واقع ما توی SLT یا Situational Language Teaching از controlled practice، همونطور که گفتیم practice تمارینی که تحت نظارت شدید تیچر هستند حرکت میکنیم و در واقع این هدف رو داریم که دانش آموزان بتونن آزادانه‌تر و بدون کنترل تیچر اون استراکچر رو در واقع استفاده کنن و از در واقع oral use of sentence pattern شروع میکنیم و کم کم به سمت reading and writing حرکت میکنیم. The first part of the lesson will be stress and intonation practice. The main body of lesson should then follow. This might consist of teaching of a structure. If so, the lesson would then consist of 4 parts: pronunciation, revision, presentation of new structure or vocabulary, oral practice, drilling, 5 reading of material on the new structure or written exercises. خب بخش ابتدایی درس ما رو در واقع همون استرس، یادگیری